مگر میشه که عاشق این دسر شهریه فوق‌العاده خوشمزه با یک بافت لطیف و بی‌نظیر نشد؟ سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. خیلی خیلی راحت میتونید این دسر شیک و مجلسی رو آماده کنید. بریم که درستش کنیم. نیاز داریم به نون توست که بستگی به سایز ظرف شما داره. باید به ابعاد ظرفتون نون توست ها رو ببرید و داخل فر بذارید و کاملا پشت و روی این نون توست رو برشته کنید. میتونید داخل فر این کار رو بکنید یا به هر روش دیگه‌ای که خودتون راحت تر هستید. در ادامه نصف پیمانه شکر رو داخل ظرف میریزیم، روی حرارت ملایم قرار میدیم تا زمانی که شکر ما یه مقدار باز بشه و به حالت کاراملی در بیاد. دقت کنید که این مرحله خیلی زیاد نباید طول بکشه که کارامل شما نسوزه، وگرنه مزه تلخی میده. یه مقدار که از اطراف شروع کرد به آب شدن، با یه قاشق یا لیسک کلا شکرتون رو هم بزنید تا زودتر آب بشه. بعد از اینکه آب شد نصف پیمانه آب جوش بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کاملا آب و کارامل با همدیگه حل بشن. دقت کنید اول یه مقدار حالت گوله میشه ولی روی حرارت وقتی هم بخوره به مرور باز میشه. بعد از اینکه شربتمون آماده شد اونها رو روی نونهای توستمون میریزیم. نونها رو یه مقدار کنار بذارید تا کامل شهد رو به خودش بکشه و بعد ما بقیه کار رو انجام میدیم. یک بسته شهریه ما نیاز داریم که من کمتر از یک بسته استفاده کردم که میزان استفاده از این شهریه بستگی به ظرف شما و بستگی به سلیقه شما داره. شهریه ها رو کامل خورد میکنیم به این شکل و کره ای رو که به میزان 30 گرم داخل قابلمه انداختیم رو با شهریه ها مخلوط میکنیم. یه مقدار تفت بدید تا رنگ شهریه یک مقدار خیلی کم تغییر رنگ پیدا کنه، اما مواظب باشید که نسوزه. شهریه ها که آماده شد بذارید کنار. 3 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت رو داخل ظرف میریزیم به همراه 3 تا 5 قاشق غذاخوری شکر که این بستگی به ذائقه شما داره. حدود 3 لیوان شیر گرم رو هم اضافه میکنیم، یه مقدار هم میزنیم تا موادمون داخل شیر باز بشه و بعد روی حرارت ملایم قرار میدیم و شروع میکنیم به هم زدن. باید دائم هم بزنید که موادتون ته نگیره. مثل حالتی که میخواید فرنی رو آماده کنید این دسر هم به همین صورت آماده میشه. یه مقدار که غلیظ شد و جوشید حدود 1 تا 2 قاشق غذاخوری گلاب بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. در نهایت غلظت این دسر باید در حدی باشه که شما وقتی قاشق رو بلند میکنید مواد شما کشدار باشه. بهتره که دسرتون رو خیلی رقیق بر ندارید. بعد از اینکه این دسر ما آماده شد همینطور که داغ هست روی نونهای توستمون میریزیم. سطح کار رو کامل صاف میکنیم، داخل یخچال میذاریم. حدود 1-2 ساعت قرار میدیم تا کامل این دسرمون خودش رو ببنده و بعد یه مقدار سطح کارمون رو با خامه صبحانه میپوشونیم. یه لایه نازک از خامه باشه کفایت میکنه و بعد از اینکه کل کار رو خامه کشیدید شهریه هامون رو میریزیم روی سطح خامه. کامل به صورت یک دست پهن و پخشش کنید. بعد از اینکه کامل این شهریه ها رو روی سطح کارتون ریختید دسرتون رو بذارید داخل یخچال و چند ساعتی اجازه بدید بمونه تا کامل خودش رو بگیره و موقع برش خوردن به مشکل بر نخورید. اگر تعداد ساعتهای بیشتری بمونه بهتر هست. من حدوداً 4 ساعت داخل یخچال گذاشتم موند و بعد برش دادم و روی اونها رو با پودر پسته یه مقدار تزیین کردم که شما بستگی به سلیقتون داره و هر طور که دوست دارید میتونید این دسر خوشمزه رو آماده کنید. پیشنهاد میکنم که این دسر فوق‌العاده راحت و خوشمزه رو که لینکش رو با شما به اشتراک گذاشتم رو از دست ندید. اینقدر آسونه که باورتون نمیشه. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.